أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمؤمنین ایده الله تعالی به نصر العزیز پس از خواندن شهادتین و استعاذه و سوره فاتحه فرمودند ذکر خیر حضرت عمر رضی الله عنه جاری بود. حال چند مطلب درباره غزوات و سرایایی عنوان می کنم که وی در آنها حضور داشت. او به علاوه غزوات بدر و احد و خندق در تمام غزوات دیگر به همراه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شرکت کرده بود و فارغ از این وی در سرایای متعدد هم حضور داشت و در بعضی از آنها وی امیر سریه نیز بود. در هنگام حرکت به سوی غزوه بدر اصحاب فقط 70 شتر داشتند، بنابراین برای هر شتر 3 نفر معین شدند که به نوبه بر آن سوار می شدند. حضرت ابوبکر، حضرت عمر و حضرت عبدالرحمن بن عوف بر یک شتر به نوبه سوار می شدند. در ارتباط با این غزوه نام برده نقل شده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای گرفتن جلوی کاروان ابو سفیان که از شام می آمد در آمده بودند و هنگامی که کاروان مسلمانان به زفران رسید که وادی است نزدیک وادی صفرا در نواحی مدینه، به آن حضرت خبر دادند که از مکه لشکری در آمده و سریع در حال حرکت است. قریش برای محافظت از کاروان خود حرکت کردند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این خبر را با اصحاب خود در میان گذاشتند و از آنها مشورت طلبیدند که نظرتان چیست؟ آیا به جای لشکر قریش جنگیدن با کاروان تجاری ترجیح می‌دهید؟ گروهی از آنها گفتند که بله، ما نسبت به لشکر قریش جنگیدن با کاروان را بیشتر میپسندیم. در روایتی نقل شده است که جمعی گفتند که اگر شما به ما درباره جنگ میگفتید ما برای آن آمادگی میکردیم، ولی الان که ما برای مقابله با کاروان تجاری در اومده ایم. در روایتی دیگر اومده است که گروهی گفتند یا رسول الله شما باید به سمت کاروان تجاری بروید و لشکر قریش را رها کنید. آنگاه صورت مبارک حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تغییر کرد. حضرت ابو ایوب تعریف میکنند که علت نزول این آیه زیر نیز همین رخ داده است که چنان که پروردگارت تو را با حق از خانت بیرون آورد، در حالی که گروهی از مؤمنان آن را خوش نداشتند. آنگاه حضرت ابوبکر بلند شد و صحبت کرد و عالی صحبت کرد. سپس حضرت عمر بلند شد و صحبت کرد. او نیز
خوب صحبت کرد و پس از آن مقداد بلند شد و عرض کرد یا رسول الله، سمتی را انتخاب کنید که خدا به آن دستور داده است. ما در کنار تانیم. به خدا قسم ما هرگز به شما آنگونه نخواهیم گفت که بنی اسرائیل به موسی گفتند که فذهب انت و ربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون. پس برو تو و پروردگارت هر دو بجنگید، ما همینجا نشستیم، بلکه ما تا جان داریم به همراهتان خواهیم جنگید. حضرت ابن عباس تعریف میکنند که در غزوه بدر مسلمانان اسیرانی هم گرفتند. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت ابوبکر و حضرت عمر فرمودند نظرتان درباره این اسیران چیست؟ با آنها چه کار کنیم؟ حضرت ابوبکر عرض کرد که ای پیامبر خدا، آنها عموزادگان و فامیل های من هستند، به نظرم از آنها فدا بگیرید و آن برای مقابله با کافران موجب تقویت ما خواهد بود و نزدیک است که خداوند متعال از این طریق آنها به اسلام راهنمود فرماید. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند ای ابن خطاب، تو چه نظر دارید؟ او گفت نخیر یا رسول الله، به خدا قسم نظرم مخالف نظر ابوبکر است. بگمانم شما آنها را به ما بسپارید تا گردنشان را بزنیم و عقیل را به علی بسپارید تا گردنش را بزنند و فلانی را به من بسپارید که به لحاظ نسب فامیلش بود تا گردنش را بزنم، زیرا همه اینان رهبر و سردار آنهایند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نظر حضرت ابوبکر را ترجیح دادند. حضرت عمر میگوید که آن حضرت نظرم را اولویت ندادند. روز بعد اومدم دیدم که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر در حال گریستند. عرض کردم یا رسول الله، چه چیزی موجب گریاندن شما و یارتان شده است؟ اگر من هم گریم گرفت خواهم گریست، اگر نه همچون شما صورت گریان می سازم. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودم دلیل گریم این است که آنچه دوستانت پیشنهاد گرفتن فدا به من داده بودند، خداوند متعال این آیه را نازل کرده. یعنی برای هیچ پیامبری جایز نیست که بدون جنگ خونی اسیر بگیرد. دو آیه بعد خداوند می فرماید یعنی آنچه اموال غنیمت به دست بیاورید از آن حلال و طیب را بخورید. پس خداوند متعال اموال غنیمت را جایز قرار داده است. این روایت از صحیح مسلم است. کلماتی که در آغاز این حدیث است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت ابوبکر در حال گریه کردن بودند و آیات قرآن شریف که بعداً آمده است مضمون آن این روایت را مبهم می سازد. به هر حال با درست تصور کردن این روایت اغلب مؤلفان کتب تاریخ و سیره و مفسران بیان کردند که گویی خداوند متعال بر تصمیم فدا گرفتن از اسیران ناخشنودی ابراز نموده و نظر حضرت عمر را پسندیده بودند. شرح احوال و سیره نویسان حضرت عمر
بابی جدا بستند مربوط به این که طبق نظر حضرت عمر کدام فرامین قرآنی نازل شده بود و در آن این روایت را هم نقل می کنند که خداوند متعال نسبت به اسیران بدر نظر حضرت عمر را ترجیح داد. اما چنان که گفتم این روایت مبهم است و به نظر می رسد که سیره نویسان و مفسران در درک آن اشتباه کرده اند. به هر حال از یادداشت‌های چاپ نشده تفسیر حضرت مسلم موعود رضی الله عنه یکی هست که این روایت را رد می کند و آن توضیح و شرح حضرت مسلم موعود درست به نظر می رسد. گمانم سیر نگاران بهوده برای بالا بردن مقام حضرت عمر این روایت را ساختند یا آن را درست درک نکردند. باری حضرت مسلم موعود با تفسیر آیه 68 سوره انفال می نویسند: قبل از اسلام در میان عرب رسم بود و افسوس که تاکنون نیز در بعضی از نقاط جهان این رسم متداول است که اگر جنگ هم رخ نداده باشد باز مردم را به اسارت میگیرند و برده میسازند و میساختند. این آیه این رسم زشت را نسخ میکند و در کلمات سریع دستور میدهد که فقط در صورت جنگ افراد دشمن را میتوان به اسارت گرفت و اگر جنگی در کار نباشد هرگز جایز نیست که فردی به اسارت گرفته شود. آن حضرت می‌افزایند این آیه را بسیار اشتباه تفسیر کرده‌اند و میگویند که هنگامی که مسلمانان در جنگ بدر بعضی افراد مکه را اسیر نمودند، حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم با اصحاب مشورت کردند که با آنها چه کار باید کرد. نظر حضرت عمر این بود که باید کشته شوند و رأی حضرت ابوبکر این بود که پس از گرفتن فدا باید رهایشان کرد. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نظر حضرت ابوبکر را پسندیدند و این آیه 68 از سوره انفال حاکی از این است که برای هیچ پیامبری جایز نیست که مادامی که جنگ خونی اتفاق نیفتد اسیرانی بگیرد. به هر حال حضرت مسلم موعود رضی الله عنه با بیان توضیح و تصریح این موضوع می‌فرمایند نظراتی که در این باره از اصحاب گرفته شد در آن نظر حضرت ابوبکر متفاوت و با نظر حضرت عمر بود و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نظر حضرت ابوبکر را پسندیدند و اینطور پس از گرفتن فدا اسیران آزاد شدند. اما مفسران میگویند که از نزول این آیه به ما به نظر میرسد که گویی خداوند متعال این کار حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را نپسندیدند. حضرت مسلم موعود می نویسند ولی این تفسیر درست نیست، زیرا تا آن زمان خداوند متعال این چنین دستوری نداده بود که اسیران را نباید با گرفتن فدا رها کرد، لذا با پذیرفتن فدا هیچ مؤاخذه‌ای متوجه آن حضرت نمی شود. دوم این که قبل از این اتفاق حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 2 نفر را پس از گرفتن فدا در محل نخله رها کرده بودند و خداوند متعال این عمل حضرت را تقبیح نکرده بود. سومین
این که فقط 2 آیه بعد خداوند متعال به مسلمانان اجازه می دهد که آنچه اموال غنیمت به دست بیاورید از آن حلال و طیب را بخورید. این گمان حتی به ذهن کسی هم نمیتواند خطور کند که از طرف خداوند متعال فدا گرفتن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را نکوهش میکند، ولی از طرف دیگر همزمان اموال غنیمت که به دست بیاید را حلال و طیب قرار بدهد. بنابراین این تفسیر از اساس اشتباه است و تفسیر درست این است که در این آیه اصل عمومی بیان شده است که فقط در صورتی مردم به اسارت گرفته شوند که به طور رسمی جنگ اتفاق بیفتد و دشمن حمله شدیدی مغلوب گردد. از مفسران قرآن علامه امام رازی و سیره نویس معروف علامه شبلی نعمانی هم همین نظرات دارند که حضرت مسلم عود تعریف کرده است. حضرت میرزا بشیر احمد می نویسد که پس از رسیدن به مدینه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم درباره اسیران با اصحاب خود مشورت کردند. در میان عرب معمولا رسم بود که یا آنها را می‌کشتند یا برای همیشه برده خود می‌ساختند، اما با طبع حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این هر دو امر سنگینی میکرد و تاکنون در این باره دستور الهی هم نازل نشده بود. آنگاه حضرت ابوبکر عرض کرد به نظرم پس از گرفتن فدا از آنها باید رهایشان کرد، چون به هر حال اینان برادران مایند و بعید نیست که فرد از همین افراد فداکاران اسلام هم پیدا شود. اما حضرت عمر با این نظر مخالفت کرد و گفت در امر دینی نباید فامیلی و خویشاوندی را رعایت کرد و اینان به سبب اعمال خود سزاوار مرگند. پس نظرم این است که همه اینان را باید کشت، بلکه باید دستور داده شود که مسلمانان با دست خود فامیل های خود را بکشند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سبب طبع مهربان خود نظر حضرت ابوبکر را پسندیدند و برخلاف کشتنشان دستور دادند که مشرکانی که بتوانند فدای خود را ادا بکنند آزاد بشوند و بعداً طبق همین روش دستور الهی نیز نازل شد. پس وقتی که دستور خدا نیز درباره فدا دادن نازل شد، چنان که حضرت خلیفه دوم نوشته است، آنگاه بر مبنای حدیث مزبور دلیل گریه کردن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر عجیب به نظر می رسد. به هر حال حضرت میرزا بشیر احمد می نویسند که پس برای هر فرد که شرایطش فدا از 1000 دینار گرفته الی 4000 تعیین شد و این گونه تمام آن اسیران آزاد شدند. درباره ازدواج دختر حضرت عمر حضرت حفصه با حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم روایتی نقل شده است که شوهر حضرت حفصه در جنگ بدر شرکت کرد و در اثنای بازگشت بیمار شد و در مدینه درگذشت و بعداً حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با او ازدواج کردند. شرح و تفصیل آن در صحیح بخاری این گونه ضبط شده است که حضرت عبدالله بن عمر تعریف کرد که هنگامی که حضرت حفصه دختر عمر بیوه اونیس بن حذیفه شد که یکی از اصحاب حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جنگ بدر شرکت نمود و در مدینه درگذشت. حضرت عمر تعریف کرد که من با حضرت عثمان بن عفان ملاقات کردم و با او موضوع حفصه را پیش کشیدم و به او گفتم که اگر بخواهید حفصه را به عقد دان در بیاورم. وی در پاسخ گفت من در این باره تعمق و تأمل میکنم. پس من چندین روز منتظر پاسخش ماندم. پس روزی حضرت عثمان به من گفت که برای من همین مناسب است که فعلا ازدواج نکنم. حضرت عمر میگویند که سپس من با حضرت ابوبکر ملاقات کردم و به او گفتم که اگر مایل باشید حفصه را به عقدتان در بیاورم. حضرت ابوبکر ساکت شد و هیچ پاسخی نداد و حضرت عمر میگوید که نسبت به حضرت عمر این بار زیاد احساس کردم که او هم پیشنهادم را رد کرده است. پس از چند روز حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیام خواستگاری با حضرت حفصه را فرستادند و من او را با آن حضرت تزویج نمودم.
پس از ازدواج وقتی که حضرت ابوبکر را دیدم، او به من گفت شما شاید به سبب انکارم از من رنجیده خاطر باشید. حضرت عمر پاسخ داد بله، من از انکارتان ناراحت شده بودم. آنگاه حضرت ابوبکر گفت که در حقیقت آنچه پیشنهاد داده بودید به آن دلیل پاسخ مثبت ندادم که من خبر داشتم که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مایلند که با حضرت حفصه ازدواج کنند و برای من شایسته نبود که راز حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را فاش کنم. پس این راز حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود و نمی توانستم آن را فاش کنم، ولی اگر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با او ازدواج نمی کردند قطعاً با پیشنهادت موافقت می کردم. این پاسخی بود که حضرت ابوبکر به حضرت عمر داد. حضرت میرزا بشیر احمد کمی تفصیل این رخداد را در کتاب سیره خاتم النبیین نوشته است. می نویسد که یک دختر حضرت عمر بن خطاب حفصه نام داشت. او در عقد خنیس بن حذافه بود که صحابی مخلص است و در جنگ بدر شرکت نمود. پس از جنگ او در مدینه بیمار شد و درگذشت. اندی بعد از وفات او حضرت عمر به فکر ازدواج دوم حضرت حفصه افتاد. آن زمان سن او بالای 20 سال بود و حضرت عمر از روی طبع بی‌ریایی خود با عثمان بن عفان ملاقات کرد و به او گفت که دخترم حفصه بیوه است، اگر مایل باشید با او ازدواج کنید. اما حضرت عثمان او را پاسخی نداد. بعد از این حضرت عمر به حضرت ابوبکر ذکر کرد و حضرت ابوبکر هم ساکت ماندند و پاسخ ندادند. حضرت عمر خیلی پشیمان شدند و به همان وضعیت در خدمت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آمدند و تمام جریان و ماجرا را تعریف کردند. ایشان فرمودند که ای عمر نگران نباشید، اگر خداوند خواست عقد حفصه با شخص بهتر از ابوبکر و عثمان خواهد بود و عثمان همسر بهتر از حفصه خواهد داشت. ایشان به خاطر این فرمودند چون ایشان تصمیم گرفته بودند که ایشان با حفصه و دختر خویش کلثوم را در عقد حضرت عثمان خواهند داد و حضرت ابوبکر و حضرت عثمان را خبر داده بودند و به خاطر همین آنان رأی و توصیه حضرت عمر را رد کرده بودند. بعد از مدت کوتاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دختر خویش کلثوم را در عقد حضرت عثمان دادند و بعد از این در خدمت حضرت عمر برای حفصه پیام خواستگاری فرستادند. حضرت عمر چه چیزی از این بهتر داشته باشند؟ ایشان با لبخند این پیام خواستگاری را قبول کردند و حضرت حفصه روز شعبان 3 هجری در عقد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمدند و در حرم نبوی وارد شدند. وقتی این عقد بسته شد آن موقع حضرت ابوبکر به حضرت عمر گفتند که شاید شما با من ناراحت هستید، اما من با تصمیم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اطلاع داشتم، با خبر بودم، اما بدون اجازه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نمیتوانستم این راز را آشکار کنم. البته اگر ایشان این تصمیم نداشته بودند آن موقع با حفصه عقد میکردم. در عقد حفصه مصلحتی بود که ایشان دختر حضرت عمر بودند و بعد از حضرت ابوبکر از میان اصحاب حضرت عمر افضل شمرده می شدند و از بین مقربین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بودند. پس ایشان می‌خواستند تا رابطه محکم داشته باشند و حضرت عمر و حضرت و حفصه صدمه‌ای که دیده بودند تا از آن تلافی شوند و آن صدمه به سبب مرگ ناگهانی خنیس بن حذافه بودند و پیامبر اکرم در این صلاح دیدن و خودشان با حفصه عقد بستند. و مصلحت دیگر این بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هر چه قدر زیاد همسر داشته باشند، زنانی که نصف تعداد در جهان دارند بین آنها کار تبلیغ به نحو حسن انجام خواهند داد. در مورد غزوه احد بابت حضرت عمر نوشته شده است بر موقعی غزوه احد وقتی خالد بن ولید به مسلمانان حمله کرد و مسلمانان به
سبب این حمله ناگهانی سرگردان بودند. شرح این حضرت میرزا بشیر احمد اینطور نوشته است که لشکر قریش از 4 سو محاصره کرده بودند و حملات پیاپی کرده بودند. آن موقع هم شاید پای مسلمانان محکم بودند، اما یک سپاه دلیر قریش عبدالله بن به علمدار مسلمانان مصعب بن عمیر حمله کرد. با شمشیر خود دست راستش قطع کرد. مصعب بن عمیر همان لحظه علم به دست دیگر گرفت و برای مقابله با ابن کمعه جلو رفتند، اما او در حمله دوم دست دیگر را هم کرد و آن موقع مصعب با دستان بریده علم اسلامی را گرفت و با سینه زدند و آن موقع ابن کمعه 3مین بار حمله کرد و این دفعه مصعب شهید شدند و افتادند. علم را مسلمان دیگر گرفته بود، چون قد و قامت مصعب همانند پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود و ابن کمعه گمان کرد که من پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را کشتم یا قتل کردم، یا شاید او به خاطر شیطنیت و فریب این کار را کرده بود. به هر حال وقتی مصعب شهید شدن و افتادن، او سر و صدا بلند کرد که من محمد صلی الله علیه و آله و سلم را کشتم. با شنیدن این خبر مسلمانان متحیر شدند و پراکنده شدند. بسیاری از صحابه متحیر شده از میدان فرار کردند. آن موقع مسلمانان به 3 قسمت منقسم شده بودند. قسمتی با شنیدن خبر مرگ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از میدان فرار کرده بود، اما تعداد آنان خیلی کم بود. اما از قرآن کریم معلوم می شود که به سبب اوضاع خاص آن زمان و ایمانی که داشتند خداوند آنان را بخشیده بود. گروه دوم کسانی بودند که فرار که نکرده بودند، اما با شنیدن خبر مرگ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تنبلی نشان دادند یا فکر کردند که اکنون نیاز به جنگ ندارند و به خاطر این به کنار میدان نشسته بودند و گروه سوم همواره جنگ میکرد. برخی از آنان دور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جمع شده بودند و جوهر جانانه نشان داده بودند و بسیاری از آنان به حالت پراکندگی در میدان جنگ میکردند. وقتی آنان و گروه دوم از زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خبر دریافت نمودند، آنان جانانه دور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جمع شدند. به هر حال آن زمان جنگ خطرناک سخت در جریان بود و ابتلای سخت برای مسلمانان بود و آنگونه که بیان شده است و ذکر شده است که بسیاری از صحابه با شنیدن خبر درگذشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سعی و کوشش و تلاش را ول کرده بودند و سلاح را انداخته بودند و به کنار میدان نشسته بودند. بین آنان حضرت عمر هم بودند که ناامید شده در کنار میدان نشسته بودند. آنان به کنار میدان نشسته بودند که یک صحابی انس بن نظر انصاری آمدند و آنان را دیدند و گفتند که اینجا چه کار میکنید؟ آنان پاسخ دادند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شهید شده اند، اکنون جنگ فایده ندارد. انس گفت که همین فرصتی برای جنگ است، مرگی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرا گرفته‌اند و پس از ایشان زندگی چه فایده دارد؟ سپس سعد بن معاذ جلوی آنان آمدند و انس گفتند که سعد من بوی جنت و بهشت از کو حس میکنم. انس این حرف ها زد و به صف دشمن وارد شد و شهید شدند. بعد از جنگ دیدن که ایشان 80 علامت ریش
روی بدن داشتن و هیچ کس نمیتوانست ایشان را شناسایی کند. خواهر ایشان با نگاه انگشت ایشان را شناخت. رسول الله صلی الله علیه و سلم با چندین اصحاب به وادی کوه احد رسیدند و گروهی از کفار به وادی حمله کرد و بین آنان خالد بن ولید بود. آن موقع پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دعا فرمودند که ای خداوند آنان نزدیک ما نرسند. آن زمان حضرت عمر با چند مهاجرین با مشرکین مقابله کردند و آنان را مجبور به فرار کردند. حضرت میرزا بشیر احمد نوشتن ابو سفیان همراه چند رفقای خود به سوی دره‌ای که مسلمانان آنجا گرد آمده بودند جمع شده بودند پیش قدمی کردند و نزد آن دره استاد صدا زد که ای مسلمانان آیا در میان شما محمد هست؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند هیچ کس نباید پاسخ بدهد. پس تمام اصحاب ساکت ماندند. سپس او بابت ابوبکر و عمر استفسار کرد، اما حسب الامر ایشان صلی الله علیه و سلم هیچ کس پاسخ نداد. آن هنگام او در لحن تفاخر با صدای بلند گفت تمام اینها درگذشتند، چون اگر زنده بودند پاسخ میدادند. آن وقت حضرت عمر نتوان ساکت ماند و بی اختیار به صدا در آمد که ای دوالله دروغ میگویی، همه ما زنده ایم و خدا از دست ما تو را خوار خواهد کرد. ابو سفیان صدای حضرت عمر را شناخت و گفت که عمر راست بگو، آیا محمد زنده است؟ حضرت عمر گفت که بله ایشان به فضل خدا زنده هستند و به سخن شما گوش میدهند. ابو سفیان کمی آهسته تر گفت که پس از ابن کمی دروغ گفته است، چون من تو را راست گوتر از او میدانم. بعد از این ابو سفیان با صدای بلند گفت اعلو هبل، یعنی ای هبل شأن تو بلند باد. اصحاب به خاطر فرمان نبوی ساکت ماندند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی نامشان برده شد به اصحاب تأکید ورزیدند که باید ساکت بمانند. اما الان وقتی نام بت در برابر خدا آمد بیقرار و مضطرب شدند و فرمودند چرا پاسخ نمی دهید؟ صحابه پرسیدند یا رسول الله صلی الله علیه و سلم چه پاسخ باید بدهیم؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند بگویید الله اعلی و اجل، یعنی بلندی و بزرگی فقط برای اون خداست. ابو سفیان گفت لنا العزى ولا عزى لكم، عزا هم دست ماست و هم دست شما نیست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به اصحاب فرمودند بگویید الله مولانا ولا مولا لكم، عزا چه چیزی است؟ خدا همراه ما و یاور ماست و هیچ کس پشتیبان شما نیست. بعد از آن ابو سفیان گفت که جنگ مانند دلو است، گاهی بالا می رود گاهی پایین می افتد. پیروزی در جنگ نوبتی است، پس امروز را در عوض روز بدر برداشت بکنید و شما در میدان جنگ میت‌های مسلح شده را خواهید یافت. من راجع به این دستور ندادم، اما وقتی متوجه شدم از این فعل آدم‌های خودم بدم نیامدم و در سال آینده در همین روزها برای جنگ مقام بدر موعد ماست. یکی صحابی بر وفق ارشاد نبوی پاسخ داد که خیلی خوب، سر قول میمانیم. و هر حال ابو سفیان این گفت که همراه رفقای خود پایین رفت و لشکر قریش به سوی مکه راه افتاد. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از غزوه به مدینه رسیدن، منافقین و یهودیان خوشحال شدند، شاد شدند و به مسلمانان جور و نجور گفتند و می گفتند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خواستار بادشاهت هستند و تا به امروز هیچ پیامبر به قدری آسیب ندید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دیدند. خودشان هم مجروح شدند و اصحابشان نیز زخمی شدند و می گفتند که افراد شما که به قتل رسیدن اگر در کنار ما میماندن هیچ وقت کشته نمی شدن. حضرت عمر بنابر سخنهایی که می گفتن از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اجازه خواست که این منافقین را بکشن. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند آیا آنها شهادت نمیدن که جز خدا هیچ معبود نیست و من فرستاده خدا هستم؟ یعنی آیا آنها کلمه ای را میخوانند؟ آن هنگام حضرت عمر عرض کرد چرا که نه میخوانند، اما با این سخنهای منافقانه هم میزنند. حضرت عمر افزود که آنها از بیم شمشیر این حرف کلمه را میزنند. پس قضیه روشن شده است و حال وقتی حرفهای قلب زده شده است و خداوند کینه هایشان را آشکار کرده است، پس باید از آنها انتقام بگیریم. آنها باید توبیخ و تنبیه بشوند. ایشان فرمودند
کسی که این شهادت بدهد من از قتل وی من کرده شدم، کسی که این کلمه را خوانده و قتل وی برای من ممنوع است. این ذکر خیر انشاءالله در آینده ادامه خواهد یافت. الان میخوام ذکر خیر چند مرحومین را عنوان بکنم، بدین سبب الان ذکر خیر مذکور را اینجا پایان میدهم. اما قبل از این میخوام برای دعا تحریک بکنم. در هفته گذشته نیز گفته بودم که برای ستم دیدگان اهل فلسطین دعا بکنید، هرچند که آتش بس شده است، اما تاریخ به ما نشان می‌دهد که بعد از مدت دشمن به جایی با روشی یا بهانه‌ای اهالی فلسطین را مورد ستم‌های خود قرار می‌دهند و سببی و علتی و دلیلی برای جنگ به وجود می‌آید. خداوند رحم کند و آزادی واقعی نصیب اهالی فلسطین بشود. خدا چنین رهبرها به آنها عطا بکند که عقل و فراست و صمیمیت داشته باشند، آنها بتوانند مقصود خود را برسانند و حق خود را بگیرند. همینطور احمدی ها که مورد ستم ها قرار گرفته‌اند، مخصوصا در پاکستان، برایشان دعا کنید که خداوند مراقب و مواظبشان باشد. همینطور از نمازهای میت اولین ذکر خیر متعلق به آقای قریشی محمد فضل الله است. او معاون ناظر اشاعت در قادیان بود. او در تاریخ 27 آوریل در گذشت انا لله و انا الیه راجعون پدر مادر و پدر مادر پدر حضرت منشی مهردین رضی الله عنه صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بود و توسط وی در خانواده او احمدیت رسید و نام او در لیست کسانی درج شده است. مذکور است که در بنای منارت المسیح اعانه داده بودند. بعد از فارغ التحصیل شدن از جامعه احمدی، آقای قریشی تا مدت 30 سال و 5 ماه کار تدریسی را انجام داد و رشته های قرآن مجید، اردو، کلام، صرف، نحو و ادب و عربی و غیره را آموزش داد و تا 37 سال و 7 ماه توفیق خدمت را یافت. راجع به او ناظر اشاعت آقای مخدومی نویسد که در جامعه بود، استاد مشفق بود و دانشجویان با مهر و محبت رفتار میکرد. رفتارش محبت آمیز بود و مدام با دیانتداری و روحیه وقت مسئولیت خود را انجام میداد. پایبند وقت بود و به دانشجویان نیز برای پایبندی وقت تاکید می‌ورزیدند. بیشتر مبلغین هند دانشجوی او هستند و ازش فیض را کسب کردند. او طبع ساده داشت، با اختصار سخن میگفت، کم حرف بود، اما سخن او علمی و مؤثر بود. او به عنوان معاون رئیس تنظیم خدام الاحمدیه توفیق خدمت را یافت. تا مدت طولانی 34 سال به عنوان معاون سردبیر روزنامه بدر توفیق خدمت را یافت. سردبیر مشکات نیز بود. عضو کمیته تاریخ احمدیت هند هم بود. وقتی نسخه رعیانه‌ای روحانی خزائن چاپ شد، او هم ویراستاری کرد، ویرایش کرد و برخی اشتباهات را نشان زد و بعد از آن طبق که گفته و اصلاحات آن اغلاط گیری اعمال شدن، با خیلی خرد بینی همه چیز را میدید، نشاندهی میکرد و ویراستاری میکرد. بعضی کتاب های حضرت مسیح موعود که جدا جدا چاپ شدن، ویراستاری کامل آن را کرد. مخصوصا کتاب به نام براهین احمدی، آریه درم و صدپچن و غیره و مراجعی که از طرف حضرت مسیح موعود علیه السلام در آن کتاب داده بودند، به مؤاخذ اساسی آنها را گرانداند و باریک بینی مراجعه کرده و تفاوتی که میان وایه و گویش و ترجمه به نظر می خورد اشاره می کرد. در هر امر پژوهش و تحقیق را به کمال رساند.
و ویژگی او بود و در جستجو و بررسی مراجعه های کتاب آریه درم و صدبچن خیلی زحمت میکشید. می گفت که این کتب حضرت مسیح موعود علیه السلام برای هندوها و سیک ها و به عنوان مدرک تقدیم کرده شده است و هر دو کتب در مقابل این هر دو مذهب خیلی پر ارزش هستند. بدین دلیل باید با باریک بینی و خرده بینی اعمال کرد. مراجعه های درست باید اعمال کرده بشوند. اکنون قرآن کریم که از طرف ما در خط منظور چاپ شده است در آمادگی نرم افزار آن خدمت شایانی را ایفا نموده است. توسط شرکت بمبئی آماده شده بود و در آمادگی آن خیلی کار کرده. او شب و روز برای اصلاح آن کار کرده. همینطور قرآن مجید در خط منظور چاپ شده است و الان در آمادگی ترجمه انگلیسی قرآن مجید از مولوی شیر علی مشغول بود و آن نیز تقریبا آماده است و او برای آن خیلی زحمت کشیده است. همینطور چند پاره های ترجمه قرآن از حضرت میر اسحاق آماده کرده بود. او در کار چاپ قرآن کریم خیلی زحمت کشیده است، مخصوصا چاپ قرآن در خط منظور. ناظر اشاعت می نویسند با وجود این که استاد من بود و دای زنم هم بود و به عنوان معاون همیشه اطاعت می کرد و با عاجزی و انکساری و فروتنی هم کلام می شد و صحبت می کرد. هیچ وقت نگفت که من استاد تو هم یا در خویشاوندی از تو بزرگترم. یکی از دانشجویان او نوشته است که او در کلاس گفت من در دوران تحصیلات در جامعه هیچ مرخصی نگرفته بودم و بعد از آن در دوران تدریس در جامعه هیچ وقت مرخصی نگرفتم. خداوند با مرحوم به رحم و مغفرت بر خود بنماید. ذکر خیر بعدی از آقای سید بشیرالدین احمد مربی جماعت است. او اهل قادیان بود. او 83 سالگی به خدا درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. او نوه آقای سید اسیدالدین صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. او مرد عابد شبخیز بود و طبع ساده داشت. او شامل نظام وصیت بود. در بازماندگان 3 پسر به یادگار گذاشت و هر 3 پسرش در اداره انجمن توفیق خدمت را یافته‌اند. ذکر خیر بعدی متعلق به آقای بشارت احمد حیدر واقف زندگی از قادیان است. او پسر فیض احمد شانه بود. او 71 سالگی وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. او نوه حضرت عبدالکریم بود، همان حضرت مولوی عبدالکریم که سگ دیوانه او را گزیده بود و نشانه صداقت حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. و او نوه حضرت عبدالکریم بود و همون حضرت مولوی عبدالکریم که سگ دیوانه او را گزیده بود و نشانه صداقت حضرت مسیح موعود علیه السلام. او زندگی را وقف کرد و از کرناٹک به قادیان آمد و بعد از فارغ التحصیل شدن از مدرسه احمدیه در مختلف اداره های جماعت کار کرد. سپس بار مسئولیت اداره رشته ناطق برگماشته شد و آنجا خدمات را انجام داد و تا مدت 46 سال خدمت جماعت را کرد. مرد با وجود کمبودی منابع در آمد و بسیار باوقار و ساده زیست بود. مرد با اخلاق و با مروت بود. مرحوم موسی بود. علاوه بر همسر 3 دختر داشت. به آنها آموزش خوبی داد. سپس ازدواجشان با واقفین زندگی کرد. ذکر خیر بعدی متعلق به آقای دکتر محمد علی خان است و او امیر جماعت احمدی ناحیه پیشاور بود. در ماه گذشته 67 سالگی
درگذشت انا لله و انا الیه راجعون وقتی داشت تحصیلات در علوم تجاربی را فرا می گرفت خودش بیعت کرده بود. میگوید آنجا مغازه عمه من بود، آنجا نشسته بودم، مردی اومد، او خیلی گرامی محترم بود. وقتی برگشت عمش به او گفت میدانی این شخص قادیانی بود و قادیانی ها مردم خیلی خوب هستند. میگوید این بود اولین معرفی جماعت با من. سپس در دانشکده پزشکی یک همکلاسی وی احمدی بود و از آقای دکتر بابت حضرت عیسی نظرش را خواست که آیا او زنده است یا مرده. آقای دکتر محمد علی گفت که که باور دارم که او مرده است. آن وقت دانشجوی احمدی فکر کرد که باید به او تبلیغ بکنم. به هر حال آن دانشجوی احمدی او را به مرکز محلی جماعت برد و آنجا جماعت را به آنها معرفی کرد. آنجا آقای بشارت بشیر سندی مربی جماعت بود. او در شلوار و پیراهن ملبوس وقتی او را دید خیلی متاثر بود، خیلی تاثیرگذار بود که مولوی است و خیلی مولوی مدرن است. به هر حال آقای بشارت بشیر بو کتاب دعوت الامیر داد تا او آن را بخواند. او میگوید که من خواندم و همان روز باور داشتم که قبول کردم که احمدیت برحق است. او در سال 1972 بیعت کرد. حضرت خلیفه مسیح سوم بیعت او را پذیرفت. وقتی در سال 1974 او به احمدیت گروید، شورش و فتن به پا می شد و مردم به صورت جمعی او را گرفته ازش خواست که از احمدیت تکذیب کن. متوجه شدم که احمدی هستی به قتل خواهیم رساند. به هر حال کاری از دست مدیران برنمی آمد. آن زمان رئیس دانشگاه علی خان پسر باچا خان بود. او آنجا آمد و نجاتش داد. او را در ماشین خود سوار کرده خارج از شهر برد و آنجا او را رها کرد. او میگوید که من از آنجا پا پیاده و پای برهنه به روستای خود رسیدم و پدر گفت که تو خودت را دوچار مشکل میکنی و ما را نیز رسوا میکنی، چرا احمدیت را ترک نمیگویی؟ او گفت که نتوانم احمدیت را ترک بکنم و به هر حال میگوید که میان من و پدرم مباحثه ادامه داشت و به دلیل وضعیت وخیم نتوانستم عمودش را ادامه بدم. اوضاع خیلی ناسازگار بودن ولی بر احمدیت ثابت قدم ماندم. روزی پدرش گفت که احمدیت را ترک کن و این قصه را تمام کن. او گفت که این مسئله به روش میتوان حل بشود. غذایی که برایم میفرستی آن را زهرگین کن که بمیرم و قصه تمام بشود، چون نتوانم حضرت مسیح موعود علیه السلام و جماعتش را رها بکنم. سپس هیچ وقت پدرش به او نگفت که جماعت را ترک بکن. وقتی پدرش درگذشت او به مراسم خاک سپاریش رفت اما نماز میت را نخواند. مردم گفتند که این برخلاف سنت قبایلی است و نکوهش کردند. چگونه پسرت نماز میت پدرش را نخواند؟ او گفت برای من حضرت مسیح موعود علیه السلام ارزشتر هستند و دیگران بعد. همینطور مادرش نیز با او خیلی بدرفتاری میکرد. گفت که تو پسر من نیستی و از ارث و میراث آغش کردند. بعد از این او به روستای خود نرفت اما به کمک مادرش میرسید. به خانه عمه خود سر میزد و به توسط وی مواظب مادرش میماند و کمک مالی هم میکرد. وقتی او درگذشت نماز میتش را هم نخواند. همینطور برادر کوچکتر را هم احمدی کرده بود و او نیز در نماز میت شرکت نکرد. بر این مردم اعتراض کردند که چجور پسران هستند، ولی آنها گفتند که تا جایی که حمیت جماعت مربوط می شود اینان به حضرت مسیح موعود علیه السلام دشنام می دادند. بدین دلیل ما
نمیتوانیم نماز مدیریتش را بخوانیم. آنها غیرت فوق‌العاده‌ای را نشان دادند. 27 سال در ارتش خدمات را ایفا نمودند و در درجه سرهنگ دوم بازنشسته شد. او طبیب بود. هنگام بازنشستی او مدال امتیاز رئیس جمهوری نظامی را نیز یافت. بعد از این او در بیمارستان آموزش نصیر و به عنوان معاون پروفسور استخدام شدند و رئیس بخش روانشناسی نیز ماندند. حضرت خلیفه مسیح چهارم او را در 32 سالگی به عنوان امیر استان سرحد و ناحیه پشاور و جماعت پشاور برگماشته بود. در سال 1985 میلادی وی را به عنوان عضو هیئت مدیره وقف جدید منصوب کرد و تا زمان حیات خود این جایگاه را به عهده داشت. همینطور عضو مؤسسه فضل عمر، مؤسسه طاهر بود و همینطور عضو شورای دائمی نیز بود. برادر کوچک وی سرهنگ ایوب است که قبلا ذکر کردم. وی هم احمدیت قبول کرد و با دختر امیر استان سرحد شمس الدین ازدواج کرد و در بازماندگان به جز همسر و یک پسر و 3 دختر به یادگار گذاشته است. پسرش واقف نوست و امروزا در تحت نظارت هیومنیتی فست اول انسانیت در تنزانیه توفیق خدمت یافته است. و می نویسد که دکتر محمد علی خان در راستگویی، امانتداری، شکست نفسی، خلوص و درستکاری مقام و مرتبه بالا داشت. هیچ وقت در مورد ثروت خارجی یا ثروت مادی یا درباره چیزی ذکر نمی‌کرد. این ویژگیش هر پسر نوشته است. به خاطر همین همیشه یک زندگی مطمئن و شاد سپری کرد. در هر نوع اوضاع سخت و سنگین پشاور با محبت و امید، کمک و نصرت خدای جماعت پشاوری را رهبری کرد. افرادی پشاور بر وفات وی خیلی غمگینند. با خلافت ارتباط محکم داشت و اطاعت هم بی‌نظیر بود و حضرت مسیح موعود علیه السلام علاقه عشق و با محمد صلی الله علیه وسلم علاقه محبت و برای توحید خداوند متعال برای هر قربانی آماده بود و ویژگی‌های بی‌نظیر و بی‌حساب و بی‌شمار داشت. ذکر آقای محمد رفیع خان شاهزاده از روی است که 30 مارس دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. سنش 82 سال بود. مرحوم نوه صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام حضرت غلام رسول افغان و خانم عایشه پتانی و نوه حضرت عبدالستار خان معروف به بزرگ صاحب بود. از جوانی مشغول به عبادت و پایبند نماز تهجد بود. برای دین غیرت، حمیت و برای دین جوش و بلبله داشت و یک آدم با شخصیت بود. الان به وجود مرض و مشکل تنفسی در بیمارستان با صدای بلند تلاوت قرآن شریف می‌کرد و وی وقتی در ابوظبی در نیروی هوایی استخدام شدند به ابوظبی رفتند و وقتی اخوندی در پارلمان نیروی هوایی گفت که قتل قادیانی جایز است و ایستاد و با جرأت گفت که من احمدی هستم، مرا قتل کنید. ولی به هر حال از اونجا استعفا داد و پاکستان برگشت و اینجا یک داروخانه باز کرد و همین دوران رئیس منطقه دارالرحمت شرقی راجگی هم بود و همین گونه حداقل 25 قسمت برنامه MTA پشتو مذاکره شرکت کرد و در منطقه خود با هر فرد رفتار مهربانه و پدرانه می‌ورزید و بدون این که کسی بفهمد به مردم کمک مالی می‌کرد. موسی بود. به جز همسر 2 پسر و 4 دختر به یادگار گذاشته است. ذکر بعدی آقای ایاز یونس است. ایشان 24 مارس در ریاست نیو ساوت ویلز استرالیا در سیل غرق شد و در گذشت انا لله و انا الیه راجعون
یک خادم فدایی بود و به آقای رئیس گفت که هر کاری داشتید به من دستور بدهید، من حاضر می شوم. همیشه برای خدمت حضور داشت و به هر کسی گفته بود که درهای خانم بازن، هر وقت نیاز داشتید تشریف بیاورید. و به هر کسی کمک میکرد. به هر حال نوجوان و مجرد بود و والدین را بار وفاتش از پاکستان ویزه کردند و در حضور نماینده های دولتی دفن کردند. ذکر بعدی ذکر میاں طاهر احمد پسر میاں قربان حسین که کارمند اسبک وکالت مال ثالث ربوه بود و پدر آقای ادریس احمد که اینجا در اسلام آباد مهندس رویایی است، در سن 63 سالگی دور فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. در جماعت سکرتری تربیت بود و به عنوان نایب رئیس و زعیم انصارالله توفیق خدمت یافته است. پایبند نماز تهجد و نوافل و قرآن مجید را با قاعده تلاوت می‌کرد و موسی بود و در بازماندگان بجز همسر 2 دختر و 3 پسر به یادگار گذاشته است. ذکر بعدی ذکر رفیق آفتاب از یوکه است که پدر فاروق آفتاب بود و وی هم ماه گذشته داراولی در سن 63 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. آقای فاروق می نویسند که پدرم ویژگی های زیادی داشت. آدم خاکی، نیک، آدم اجتماعی، خوش‌طبع، محترم بود. خوشگریه، مردم را احترام می‌گذاشت. بسیار مردم به ما تماس گرفتند و گفتند که درباره ویژگی‌ها شهادت دادن. خیلی با اخلاص و انسان فدایی بود. به بچه‌ها تلقین می‌کرد که با آدم با اخلاص و انسان فدایی بود. به بچه‌ها تلقین کرد که با خلافت ارتباط قوی داشته باشند و در نتیجه همین بچه‌ها هم توفیق خدمت جماعت پیدا کردند. ذکر بعدی ذکر خانم زرین اختر همسر میرزا نصیر احمد چتی مسیح که استاد جامعه احمدی یوکه است. ماه گذشته در گذشته. انا لله و انا الیه راجعون. وی هم از اولاد اصحاب تعلق دارد. خیلی صبور بود و به والدین و مادر و پدر شوهر حق خدمت و مراقبتشان را ادا کرد و همسر واقف زندگی با قناعت و وفا زندگی بسر برد. وقتی در غنا بود با وجود اوضاع وخیم و وضعیت مالی با صبر و شکر صرف جویی زندگی کرد. هیچ وقت شکوه و گله نکرد. مرحوم موسیه بود. یکی از پسرانش میرزا توکیر احمد واقف زندگی است، در امتیه کار میکند. جنازه بعدی جنازه آقای حافظ محمد اکرم است که همین ما در بیمارستان طاهرخات در سن 80 سال درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. احمدیه در خانواده ایشان توسط حضرت خلیفات المسیح الاول، حضرت خلیفه اول مسیح آمد و بعد از آن پدر بزرگ وی در زمان حضرت مسیح موعود علیه السلام کتبی یعنی تحریراً بیعت کرد و حضوری بیعت نکرد، ولی تحریر و کتبی بیعت کرده. یکی از نوه‌هاش عبدالخبیر رضوان اینجا در اداره منشی خصوصی خدمت به جا می آورد. وی هم خود را برای خدمت جماعت حاضر کرده است و وقتی برای تایید نامه به محمد احمد مظهر که امیر جماعت اسبک فیصل آباد بود رفت. وی توصیه کرد که اگر می خواهید به دین خدمت کنید همینجا خدمت کنید و همونجا در فیصل آباد به عنوان کارمند کل زندگی خدمت کرد و میشه دین را بر دنیا
اولویت داد. ذکر بعدی ذکر آقای چودری نور احمد ناصر است که روزهای گذشته در سن 82 سال درگذشته. ایشان در فیصل آباد کارهای زیادی انجام دادند و ذکر بعدی ذکر آقای چودری نور احمد ناصر است که روزهای گذشته در سن 82 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. و پسر بزرگ در ویش قادیان آقای چودری محمد عبدالله بود و پسرش به فضل خدا واقف زندگی اند. یکی در دبستان ما در لایبرری مدیر است، دومین منصور احمد ناصر مدیر است و مسرور احمد مظفر در غنا به عنوان مبلغ جماعت توفیق خدمت پیدا کرده است و این هر دو به دلیل مأموریت نتوانستند در مراسم جنازه شرکت کنند. مرحوم موسی بود. جنازه بعدی آقای محمد احمد منحاس پسر ابن حکیم عبیدالله منحاس است که ماه گذشته در سن 75 سال درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. یکی از پسرش مبلغ است، راشد منحاس. وی می نویسد مرحوم یک انسان درویش بود، دارای ویژگی‌های زیادی داشت، با قاعده نماز تهجد می خواند، عاشق خلافت بود، فقیران و مستمندان را کمک مالی می کرد. پسر وی به سبب مأموریت در غنا در مراسم جنازه شرکت نکرد و همینطور پسر دومین در مالزی است، به خاطر همین در جنازه شرکت نکرد. خداوند متعال همه اولاد مرحومین و بازماندگان را صبر و حوصله عطا کند، درجات همه را بیفزاید، رفتار مغفرت و رحم کند. بعد از نماز جمعه نماز جنازه ایشان اقامه خواهم کرد ان شاء الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.